سلام مجدد دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز کالوکیشن های مربوط به آیلتس مخصوصا در تاسک 2 و کامبینیشن adverb adjective رو میخوایم با هم کار کنیم. به شدت مهمه این درس، خیلی خیلی مهمه. نمیدونم کتاب کالوکیشن این یوز رو خوندید، یک کم در مورد این ترکیب adverb adjective یک یونیتش صحبت کرده، ولی به اون صورت خیلی حالا خوب هستش، ولی کالوکیشن هایی که بشه در تاسک 2 استفاده کرد رو در موردش صحبتی نکرده. خب پس دفتری، کاغذی، چیزی کنارتون باشه، حتما اینا رو بنویسید، جمله سازی هم یادتون نره. قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو سابسکرایب کنین، ما رو به دوستانتون معرفی کنین و اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت هم فراموش نشه. خب اولین کالوکیشن ما در مورد شفاف بودن یک چیز هست، مشخصه، واضحه، مبرهنه. خب شاید شما بگین it is clear یا it is obvious، ولی من توصیه میکنم شما بگین it is abundantly clear. It is abundantly clear. دارین تاکید میکنین، یعنی همه این کالوکیشن های adverb adjective یه جورایی دارین به جای very از یه قید استفاده میکنین که حالا تأکیدی داشته باشین بر روی یک موضوع. پس it is abundantly clear یعنی مدارک و شواهد خیلی زیاده و واضحه برای ما that international tourism benefits powerful governments and businesses whilst at the same time leading to the exploitation of those living in newly created tourist resorts. پس abundantly clear. کالوکیشن بعدی ما هم از همون صفت obvious هست و قیدی که داریم blindingly. It is blindingly obvious to anyone who seriously considers the matter that large mammals such as black rhino and polar bears will become extinct soon unless we radically alter our lifestyle. It is blindingly obvious. وقتی میخواین بگین آقا خیلی واضحه، خیلی شفافه، یا میتونین بگین blindingly obvious یا میتونین بگین abundantly clear. یکی از اینا رو میتونین استفاده کنین. خب یه چیزی رو میخوایم بگیم مناسب نیست. خب تو انگلیسی صفتی که ما داریم، یکی از صفاتی که داریم inappropriate. حالا میخوایم بگیم که کاملا نامناسبه، اون موقع میگیم entirely inappropriate. مثلا although teenagers definitely need educating about the dangers of driving, it is entirely inappropriate for them to be shown video clips and of car crashes to scare them. میگه آقا درسته، قطعاً بچه ها باید یاد بگیرن در مورد خطرات رانندگی، ولی اینم به طور کامل درست نیست، به طور کامل غلطه این رفتار که بیایم صحنه‌های تصادف رو بهشون نشون بدیم که حالا مثلا براشون درس عبرتی باشه و اونها بترسن از این مورد. پس entirely inappropriate. کالوکیشن بعدی ما دو تا هست. یه جا هست که میگیم دقیق نیست محاسبات، که ما تو انگلیسی میگیم inaccurate، دقیق نیست. حالا یه سری میگیم با توجه به شواهد موجود دقیق نیست، با توجه به فکت هایی که وجود داره و داریم تأکید میکنیم روی دقیق نبودن این اطلاعات، که کالوکیشن ما میشه factually inaccurate. و یه جا هست میگیم آقا دو تا چیز شبیه به همن، خیلی شبیهن، اونو میگیم remarkably similar. بریم توی جمله بررسی کنیم. To say that men have more complex brains than women is factually inaccurate. The average man might have a slightly bigger brain, but the number of neural connections, which is what really matters, is remarkably similar for males and females. Remarkably similar. وقتی میخوایم بگیم خیلی شبیهن، پس factually inaccurate و remarkably similar. کالوکیشن بعدی ما، من جمله رو میخونم بعد کالوکیشنش رو بهتون میگم. Opinions about whether countries should open their doors to more migrants are deeply divided. ببینید ما میگیم opinion، نظرات در مورد یک موضوع divided هست.
یا میگیم are deeply divided. یعنی چی؟ یعنی افراد نظرات مختلفی دارن. یه سریا اینو میگن، یه سریا هم اینو میگن. یه سری که مدافع حقوق بشرن این رو میگن، ولی یه سریایی که مثلا چه بدونم حالا مخالف فلان موضوع هستن این نظر رو میگن. پس وقتی یک بحثی، یک نظری موافق و مخالف زیادی داره رو میگیم deeply divided هست. حالا در ادامه liberal minded individuals see tremendous benefits. ببینید من دارم از صفت tremendous برای benefit ترکیب adjective noun رو اینجا داریم. اینا رو خواهشاً حتما بنویسیم. یعنی وقتی داریم در مورد benefit صحبت میکنیم بگیم tremendous benefit. Okay. خب liberal minded individuals see tremendous benefits of this policy but their opponents ولی مخالفینش یا counterpartشون believe it would be a ghastly mistake. یادتونه کار کردیم این رو ghastly mistake. یه جا داریم در مورد احتمال یک چیز صحبت میکنیم و احتمالش خیلی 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 کمه. اون موقع میگیم highly unlikely. highly قیده، unlikely صفته، یعنی احتمالش خیلی خیلی کمه. Unfortunately, it is highly unlikely that we will ever find a cure for the common cold. Actually, colds are caused by so many different viruses that a single vaccine would not be a feasible solution. یه جا هست شما ناراحتین. دقیقاً همین کالوکیشن رو ما توی کالوکیشن این یوز سطح intermediateش داریم. bitterly disappointed. خیلی خیلی وقتی ناراحتیم، دپرسین، افسرده. bitterly disappointed. Some students are bitterly disappointed not to be accepted by the university of their choice. At such a young age, it is difficult to take a longer view and realize that this rejection may not be such a terrible thing. خب یه جا هستش که شما در واقع مطمئنین، confident هستین و حالا میخوایم بگین تا حدودی، تا حد زیادی من مثلا مطمئنم. اینو میگیم quietly confident. Some scientists are quietly confident that their research will produce cures for many of the most serious medical conditions such as Parkinson's disease, Alzheimer's diseases, and cystic fibrosis. خب یه جا هست ما داریم میگیم آقا یه ایده ای اکسپت میشه توسط مردم یا عموم مردم این نظر رو دارن، به طور گسترده موافقت شده، یا میتونیم بگیم it is generally accepted یا میتونیم بگیم it is widely accepted. It is generally یا widely accepted that girls develop socially at an earlier age than boys. However, it is not known to what extent this difference is genetic. ولی مشخص نیست تا چه اندازه این مربوط به ژنتیک است یا نه. خب یه جا هست ما میگیم آقا در مورد رابطه دو تا چیز، مثلا میگیم سلامت یک نفر به شدت ارتباط داره با رژیم غذاییش و تمرینی که انجام میده. ببینید یه جا میگیم linked، یعنی این به این چیز مربوطه، linked هست، ولی یه جا میگیم آقا این اصلا به شدت مربوط میشه به فلان چیز، که این رو ما میگیم inexorably linked to something. مثلا a person's health is inexorably linked to diet and exercise. پس inexorably linked to something. اینو بنویسیم یه جا در تسک تو. من فکر میکنم قطعا این کالوکیشن هر تاپیکی که باشه شما یه ارتباطی بین دو تا چیز پیدا میکنین که از این در واقع کالوکیشن استفاده کنیم. خب بریم دوباره در مورد clear صحبت کنیم. ما abundantly clear رو در موردش صحبت کردیم. یه جا crystal clear رو هم داریم. crystal clear واضح، مبرهن، مشفاف. It is abundantly clear یا crystal clear that paper-based media such as newspapers and magazines will soon disappear as electronic forms become even more widespread.
یه جا هست یه ایده، یک نظری به شدت برای شما مسخره است، اصلا مضحکه، انقدر این ایده مسخره است و شما میتونید در رایتینگتون هم بگین آقا نظر من اصلا به نظر من این کاملا مسخره است. این رو میگین utterly ridiculous. مثلا it is utterly ridiculous to assert that society is no longer sexist. Figures suggest that only a tiny proportion of leading scientists, business leaders, and politicians are women. یه خیلی مسخره است که بگیم آقا جامعه دیگه جنسیت زده نیستش. آمار داره این رو نشون میده که تعداد خیلی خیلی کمی از حالا دانشمنده و بیزنس لیدرها و پالیتیشن ها خانوم هستن. خب یه جا هستش که بذاری من حالا تکستش رو بخونم بعداً معنیش رو بگم. Changes to the law making it illegal to use an electronic device while driving are long overdue. بچه overdue وقتی یه قسطی عقب میفته انجام نمیدین یا یه کاری که باید انجام بشه به تعویق افتاده و انجام نگرفته و خیلی ازش زمان گذشته، از این کالوکیشن long overdue میتونیم استفاده کنیم. ما یه جا هست در مورد آگاهی میخوایم صحبت کنیم. آگاهیم از یک چیز که میگیم aware. اگه حالا کاملا آگاه باشیم میگیم، حالا کاملا که نه، آگاهیمون زیاد باشه میگیم well aware. Most of us are well aware that as we grow older, life will probably become more difficult. یه جا میگیم یه چیزی ارزشش رو داره. ارزش داشتن میشه worth. اوکی؟ و اسمم هستش و حالا میخوایم بگیم ارزش زیادی داره، میگیم well worth. مثلا in my opinion it is well worth seeing as many different countries as possible, informing an understanding of the rich and varied world we live in. کالوکیشن بعدی، جمله رو میخونم بعد کالوکیشنش رو بهتون میگم. The number of villagers remained relatively constant over a 5-year period. Relatively constant. تقریباً ثابت بود. تعداد روستاییان remained relatively تقریباً ثابت بود. وقتی یک دیدگاهی درست نباشه و مشکل داشته باشه و از نظر شما ایراد اساسی داشته باشه، ما میگیم fundamentally flawed. مثلا the argument in favor of male superiority is fundamentally flawed. پس وقتی یک ایده‌ای از نظر شما درست نیست، غلطه و به طور کامل غلطه، میگیم is fundamentally flawed. و کالوکیشن آخر ما وقتی یک چیزی کافی نیست، مثلا آقا یک سیاستمداری یه پاسخی داده ولی این پاسخش کافی نبوده، درستابی توضیح نداده، به اندازه نبوده، ما میتونیم از قید woefully و کافی هم نباشه مثلا inadequate استفاده کنیم. The response of government has been woefully inadequate. Okay, the response of government has been woefully. اینجا داریم اون شدت رو میگیم، یعنی خیلی خیلی زیاد. Okay, خیلی خیلی زیاد اون پاسخش اندازه نبوده، کم بوده، ناقص بوده. خب این هم از این پارت دوستان عزیز که کالوکیشن های زیادی رو با هم دیگه کار کردیم. حالا در پارت بعدی میخوایم فقط در مورد noun combination صحبت کنیم. اسم، دو تا اسم در کنار هم قرار میگیرن یا چند تا اسم در کنار هم یا حتی یک اسم. کالوکیشن هایی که به شدت میتونه بهتون کمک کنه که بتونید نمره بالا به دست بیارید. امیدوارم پارت امروز براتون مفید بوده باشه. تا پارت بعد، خداحافظ.